زن بلوغ جان سلام. سلام، ببخشید من مجبور شدم برم، دوباره اومدم. خیلی خوشحالم که بابک رو هم میبینیم، چهره قشنگ بابک. والا من همه صحبت‌ها رو متأسفانه نتونستم امروز گوش بدم به خاطر کاری که پیش اومده بود، ولی در مورد اون فکر کنم آریا جان بود که در مورد یه مقدار نژاد پرستی و نژاد ستیزی اینا صحبت می‌کرد، من چند تا نکته می‌خواستم فقط اشاره بکنم. یکی اینکه مثلا در مورد اینکه آلمان با خارجی‌ها خیلی بدرفتاری می‌کنه، خب آخه ببینید ما اینو میایم و جنبه خودمون نگاه میکنیم، میگیم آقا مثلا تو فلان کشور من هستم، من چون به عنوان یه خارجی هستم برخوردشون رو درک میکنم، ولی خب ما وقتی تو ایران هستیم چون خارجی نیستیم این چیزا رو نمیتونیم درک بکنیم. پس مقایسه ای هم که بخوایم بکنیم مقایسه درستی نیست، یه مقدار به این چیزا باید دقت بکنیم. بعد آلمان از پناهنده ها استفاده میکنه، خب ما هم تو کشور ما این افغانستانی ها بیچاره چقدر ازشون استفاده های خیلی بدی میشد و استفاده میکنه، خب همه جا همین کارو میکنن. نه زنبلغ جان، استفاده اشکال نداره تا وقتی که هر دو طرف سود بکنن. من نمیدونم آخه مگه میشه استفاده میکنن الان تو کشور؟ نه، من گفتم دقیقاً داشتم حرف تو رو تایید میکنم، یعنی من میگفتم ببین فرق افغانیا توی ایران و مثلا استفاده از پناهجوها توی آلمان فرقش اینه که توی استفاده از افغانی‌ها اشکال نداشت اگه اونا هم کلی داشتن سود می‌بردن و یعنی هر دو طرف راضی بودن. خب هم از افغانی‌ها استفاده بشه هم ایران از هم افغانی‌ها از ایران استفاده کنن، اون مشکلی نداشت، در صورتی که ما می‌دونیم افغانستان اینجوری نیست. من میگم تو آلمان مردم میگن از پناهجوها دارن استفاده می‌کنن، اونجا مشکلش خیلی کمتره نسبت به استفاده ای که مثلا تو ایران از افغانی ها میشه، برای اینکه اونجا هم پناهجوها دارن استفاده میکنن از آلمان، آلمان از پناهجوها استفاده میکنه، پناهجوها از آلمان دارن استفاده میکنن، جفت طرف به نفع. منم دقیقاً در تایید حرف شما رو میگم. منم تایید میکنم. خب منم الان مثلا منم حرفتو تایید میکنم. آره منم توی کشور خارجی دارم کار میکنم، خب بله برای کشور اینجا من سودمند هستم، حالا به اندازه خودم، خیلی چیز نمیخوام تعریف کنم، ولی به هر حال اینجا من دارم یه سری مزایای استفاده میکنم. بعد یه موضوع دیگه ای که یکی دیگه از دوستا الان امیر بوده اگه اشتباه نکنم، مثلا میگفت که شما میایین نمیدونم حمله میکنین یا مثلا ضربه میزنین به مجاهدین خلق و شما باید بیاین طرفداری میکنین. یه مقدار حالا شاید من کلمات رو یه مقدار اشتباه بگم، ولی من نظرم اینه که حالا هر کسی با جمهوری اسلامی اگر مبارزه میکنه یا مخالفه، دلیل نمیشه ما با اون هم موافق باشیم و بریم از اون طرف، شاید اون خودش بدتر از جمهوری اسلامی باشه. میگیرین چی میگم؟ حالا شاید من اشتباه، ولی من به نظر من ما نباید بیایم از هر کسی طرفداری بکنیم چون مخالف جمهوری اسلامی هست. آره دقیقاً زنبلا، چون داعش هم مخالف جمهوری اسلامیه. دقیقاً حرفت درسته. خب من همین میگم، چون الان بریم طرفدار داعش بشیم، این داعش چون مخالف جمهوری اسلامیه. بعد خلاصه مثلا مردم باهوش رو آلمان میاد جذب میکنه، دوباره برمیگردم در مورد نکته آریا که میگه مردم باهوش و آلمان جمع میکنه، برای همین مثلا آلمان پیشتر میره. خب آقا ایران اصلا مردم باهوش هم نمیخواد جمع بکنه، همین مردم خودش رو جذب بکنه نظر برن، به نظر من خیلی خیلی پیشرفت میکنه. درسته اینجا. بعد یه نکته عنوان کرد آریا که چرا مثلا ما از خیلی مردم ما مثلا میان نژاد ستیزی میکنن با اعراب، ولی با آذربایجان و اقوام دیگه این کارو نمیکنن. خب برای اینکه قومی که اومد غالب شد به ایران و تا الان هم مثلا ما مشکل داریم، خب اون اعراب بودن، ولی مثلا ما آذربایجان، هند یا کشور دیگه نبودن که بیان اونجوری غالب بشن بر کشور ما، زبان ما تحت تاثیرشون قرار بگیره که بخوان حالا یک سری افراد هم بخوان نژاد پرستی و نژاد ستیزی اینا بکنن یا نکنن. به نظر من اونجوری دلیلش اینه که چرا توجیه نکنیم که چرا، من توجیه نمیکنم آرمین جان، من دارم میگم میدونم تو نمیکنیم، ولی میخواستم شفاف باشه برای کسایی که ممکنه ندونن. شفاف الان شفافتر میگم، من میگم بخشی از مردم که حالا شاید از اعراب خوششون نمیاد، من فکر میکنم دلیلش اینه که
چون مثلا ما اعراب اومدن غالب شدن بر کشور ما برای مدت طولانی، ولی مثلا آذربایجان، چه میدونم مغول‌ها، اسکندر مقدونی، هند، اینها اونجوری غالب نشدن. یعنی فرهنگ ما خیلی تأثیر زیادی از اون فرهنگ‌ها نگرفت. سه تا چیز هست. البته مغول ها هم کم غالب نشدن دوست عزیز. نه آره بابا جان نبوده، عرب هیچ جایی نبود، نبوده. آره یکی همون 1400 دو بار غالب شدن و جفتش هم روی مردم امروز خیلی تاثیر گذاشته. یکی همون 1400 سال پیش بود، یکی دیگه هم همین جمهوری اسلامی کلی برای مردم یه فرهنگ شیعه که عربی هست و به نظرشون، یعنی اینو خودشون رو یه تجاوز عربی میدونن به ایران، یعنی برای همین اینم جزء همون میدونن. یعنی یک حافظه طول از تاریخ قدیم دارن و یکی هم از همین حالا، و این دوتا چیز با هم باعث شده که عرب ستیزی زیاد بشه. و خیلی هم جالب است فرهنگ آریا وقت شده دوباره بیمش بالا. جالبه برای اینکه وقتی میگفت که چرا علیه عربا نژاد ستیزی هست و علیه ترک مثلا کمتره، خب پس خودش هم داشت ادعا میکرد پس نژاد ستیزی پس هست. پس میگم من نمیدونم پس هست یا نیست. حالا میام حالا اگه اومد دوباره حالا من نکته آخرم هم بگم که اینه که من هر البته به نظر من کلمه نژاد پرستی کلمه یا واژه غلطیه، چون همه ماها یه نژاد هستیم، نژاد هوموساپیان، بهتره بگیم قوم ستیزی یا ملیت ستیزی. ولی حالا همون کلمه رو هم بخوایم ما خیلی بحث بازی با کلمات نباشه، من به نظر من هر گونه نژاد پرستی یا نژاد ستیزی از نظر من محکومه و اصلا نه. کار درستی نیست. همیشه ما باید به هم دیگه کمک بکنیم. تعریف کلمه نژاد توی قسمت‌های مختلف توی اکادمیک‌های روش توی چه می‌گم توی فیلدهای مختلف معنی مختلفی داره. مثلا کلمه قانون توی ریاضی با توی مثلا سیاست، قانون توی سیاست، دو تا معنی کاملا مختلف داره. نژاد هم توی زیست با نژاد توی مثلا مسائل تو جامعه شناسی کاملا معنی مختلفی داره. اگه از زیستی نگاه بکنیم، ما هممون یک نژادیم، نژادهای دیگه از همه رو از بین بردیم. مثلا نژاد دیگه میشد نیاندرتال ها، فارسیش درست گفتم، درست. و ما همه انسان هایی که الان زنده هستن تو یک نژاد هستن، یعنی این شعر نیست، این واقعیت. ولی از زیستی تعریف نژاد ما اسمش اینه که ما همه نژاد هستیم. ولی توی مثلا توی قانون و توی جامعه شناسی اینا از کلمه نژاد یه معنی دیگه ای داره، یعنی یه ذره شبیه هست به چیزی که تو زیست بهش مثلا میگن پاپولیشنز. خب البته اصلا هم یعنی کاملا هم شبیه هون نیست، برای اینکه توی زیست معنی خیلی دقیق تری برای اینکه چه جمعیت های مختلف تعریفشون چی هست و چه جوری از بقیه جمعیت جدا میشن، توی زیست تعریف خیلی واضحی داره. توی جامعه شناسی نژاد خیلی تعریف خیلی مبهمی داره و مرزش هم خیلی واضح نیست، ولی خب تعریفش کاملا با چیزی که تو زیست استفاده میشه، البته کاملا نه ولی یه مقدار جداست. نکته خیلی خوبی رو اشاره کردی، دقیقاً همینطوره. خیلی ممنون زنبلاغ جان. صحبت دیگه داریم؟ نه مرسی، من آخه میگم کل این زمان متاسفانه نبودم، من الان سر کار هستم، این وسطش یک بریکی زدم اومدم برنامه. ممنون، لذت بردم، خیلی برنامه تون رو دوست دارم، چون بزرگترین کاری که دارین انجام میدین همین آگاه سازی روشنفکری روشنگریه و به نظر من کار خیلی مفیدیه، خیلی مفیده. ممنون، خیلی ممنون زحمت. واقعا از حمایتت هم واقعا متشکریم. تو لایو چت هم میبینم هر شنگایی، خیلی ممنون واقعا. خواهش میکنم، من کمتر کاری که دستم برمیاد همین. ممنون.